Hi, everyone. Welcome back. This is the housing unit, part 2. I'm going to share my screen here. سلام به شما، خوش آمد دوباره. این قسمت دوم این یونیت راجع به مسکن هست. So I want to talk about safety in the home a little bit. When you get your house or apartment and you have children, you want to check the windows and blinds and cupboards and make sure everything is safe for the age child you have or children. امروز میخوام راجع به ایمنی و حفاظت صحبت کنیم، مثلا اگر فرزندان خردسال دارین در خانه، و اینی که میخوام خود راجع به بستن پنجره ها از لحاظ ایمنی و کرکره و مثل کشوهای آشپزخانه و از این قبیل. Make sure you check windows, especially if you're higher up in an apartment. And if they open wide enough for a child to fall out, there are devices you can get to restrict the windows, how much they open. باید مطمئن بشین که اگر مثلا طبقات بالا زندگی میکنین که پنجره آپارتمانتون به اون حد باز نشه که یک بچه بتونه ازش بیفته. در این صورت باید حتما یه چیزی خریداری کنید که جلوی باز کردن پنجره رو بگیره برای ایمنی بچه ها. Also blinds, things that are hanging down, ropes and strings, you can tie up higher so they're out of reach. و همینجور این تناب‌های مخصوص برای کرکره که آویزان هست در کنار اون، اینا رو یه جوری باید مطمئن بشین که از دسترس بچه ها دور باشه. Oops, sorry, I'm gonna back up a little bit here. If you have toddlers, there are little gates you can get to block stairs, and there are devices you can get that close drawers or cabinets. و اگر بچه های خردسال دارین، یک مثل گیت مانند هست که میتونین تهیه کنین که جلوی مسیر اطفال رو بگیرن که از پله ها بالا یا پایین نتونن برن و از لحاظ ایمنی براشون خیلی مهمه. If you have small children old enough to climb, for large pieces of furniture like bookcases, there are things you can buy to fasten those pieces to the wall. اگر بچه‌های خردسال دارین که بتونن مثلا از همه چی بتونن بالا برن، قدرتون داشته باشین بتونن بالا پایین برن از چیزی، حتما باید اگر مثلا مثل کتابخانه چوبی چیزی هست، قفسه کتاب هست، اونو حتما با پیچی میخی چیزی به دیوار متصل کنن که رو بچه نیفته. All of these things you can get usually at a local hardware store. و این چیزایی که مشاهده میکنین میتونین از این از مغازه محلتون بهش میگن هاردور استور تهیه کنید. In your house or apartment, every room should have something like this. This is a smoke and gas detector. در هر محل مسکونی، هر اتاقش باید یکی از این چیزا داشته باشه که این هر گونه دود یا گاز که در خانه جمع بشه اینها شناسایی میکنن و بوق میزنن. Sometimes they have a little light or blinking light that shows that they are working. بعضی وقت یه چراغ کوچیکی درون اینا هست که نشون میده که اینا هنوز کار میکنن و این چراغ گهگداری چشمک میزنه، روشن خاموش میشه. If they start beeping or chirping, making a noise, that usually means they need a new battery. وقتی که این شروع میکنه
بوق زدن، تک بوق، گهگداری بوق میزنه و متوقف میشه، این دلیل اونه که باتریش داره تموم میشه. It's important that you don't disconnect these, but rather call the landlord or manager to put in a new battery or fix it. خیلی مهمه که هیچ وقت اینا رو قطع نکنید. وقتی بوق میزنه حتما به صاحبخانه یا مدیر محل اطلاع بدید که بیان و باتری اینا رو براتون عوض کنن. You want these to be working because they detect smoke, but they also detect odorless gas that can be dangerous. اینا خیلی مهمه که در خاطر داشته باشید، چون که این چیزایی که مشاهده میکنین خوب میتونن بهتون خبر بدن از اگر مثلا دود در آپارتمان پیدا بشه، یا اینکه بعضی گازها هستن که بوی هم نمیده، فقط اینا میتونن شناسایی کنن این گازها رو و از طریق بوق به شما اطلاع بدن. There should be one or more of these, something that looks like this. This is a fire extinguisher in your house or apartment building. هر آپارتمانی باید یکی یا بیشتر از این وسایل داشته باشه. این چیزی که می‌بینید سمت چپ، اینو بهش میگن برای خاموش کردن آتش هست که هر آپارتمانی باید به این مجهز باشه. If you're not sure where they are, ask your landlord or manager and make sure you know how to use them in case there is a fire. اگه مطمئن نیستین کجا اینا پیدا کنین، حتما بپرسین از صاحبخونه‌تون که کجا هست و چگونگی اون رو که بدونین چجوری استفاده کنین اگر احیانا آتش سوزی چیزی شد. If you do have children, it's a good idea to make a plan as a family for what would happen if there's smoke or some emergency. For example, how they would leave the apartment, a safe place for them to meet outside the building. اگر با خانواده‌تون بشینین و حتما یه نقشه بکشین جلو که در موقع اضطراری مثلا آتش سوزی شد چجوری از آپارتمان بتونین خارج بشین. وقتی که دود و این چیزا ملاحظه دود کردین در آپارتمان، چجوری بتونین خارج بشین. Okay. If you have children, in the US, there are laws and guidelines for children babysitting and the age that they can babysit. اگر فرزندان خردسال دارین، در امریکا قوانینی هست که چگونگی نگهداری از فرزندان رو مثل بیبی سیتینگ، کسب مواظبت از فرزندان شما رو از طرف اشخاص دیگر، این قوانین در امریکا وجود داره. In the US, you should know there are laws that protect children. So small children cannot be left alone or babysitting other small children. در امریکا قوانینی هست مخصوصا برای حفاظت از اطفال و یکی از قوانین هست که خود اطفال هرگز نمیتونن از اطفال دیگر مواظبت کنن. You can leave small children with a babysitter who is at least 11 or 12 years old or older. میتونید بچه‌تون رو با یه بیبی سیتر، یعنی یک نگهدار بچه، میتونید باهاش تنها بذارین اگر این شخص حداقل 11 یا 12 یا بیشتر سنش باشه.
But children of any age should not be left in a car by themselves for any amount of time. ولی به هیچ وجه فرزندا بچه ها حالا هر چه سنشون باشه نباید تو ماشین تنها گذاشته بشن. So these are some ages and guidelines. In general, if you have small children, the babysitter should be at least 11 years old. و این هم که یه سری قوانین هست که شما میتونید راجع به نگهداری بچه ها و چه اوقاتی نباید بچه رو تنها بذارین. مثلا این شخصی که از بچه محافظت میکنه حداقل باید 11 تا 13 سال سنش باشه. If you're not sure and you want to be certain you're doing the right thing, you can always check with your local police department. اگر مطمئن نیستید که به جزئیاتین که چطوری این کارا این چیزا رو به خاطر بسپارید، حتما به پلیس با پلیس تماس بگیرید و این اطلاعات ازشون دریافت کنید. Okay. You should know also that your apartment or house is your private living space. You should never have to let anybody you don't know come into your apartment or house. و اینم بدونید که این محل، این آپارتمان یا خانه شما محل خصوصی شماست و به هیچ وجه کسی حق نداره بیاد اون تو اگر شما نخواید. پس میتونید که این محل خصوصی رو برای خودتون نگه دارید و دیگران نباید بیان تو بدون اجازه شما. The landlord or manager may come in to repair things. If they do, they usually have to give you notice. That means tell you in advance, usually 24 hours in advance. صاحبخونه‌تون و اشخاص تعمیرکار از طرف صاحبخونه اونا میتونن بیان خونه، ولی وقتی که اجازه شما رو داشته باشن و حداقل 24 ساعت قبل از ورودشون به شما خبر بدن. The only exception is an emergency, of course. If there's a fire, something is flooding, or there's going to be significant damage, then they may come in immediately. و استثناء این است که وقتی که امورات اضطراری پیش بیاد، مثلا اگر آتش سوزی باشه یا خسارت بزرگی به آپارتمان داره وارد میشه، میتونن به طور اضطراری وارد بشن و دخالت کنن. داریم. You may have someone knock on your door who you don't know. Excuse me. For example, there are people who go door to door to talk about their religion. امکانش هست که اشخاصی بیان در بزنن، در خونتون بزنن و بخوان با شما صحبت کنن. مثلا اشخاصی که بخوان راجع به دین و مذهبشون با شما صحبت کنن، تبلیغ کنن. Some people knock on doors to sell things, and sometimes people running for political office knock on doors to talk with people. بعضی اوقات اشخاص ممکن در بزنن که بخوان چیزی به شما بفروشن برای فروش، یا اینکه بعضی اوقات اشخاصی در میزنن که دارن برای مثلا کارهای سیاسی بخوان رأی از شما کسب کنن که مثلا برای مقام سیاسی اسم‌نویسی کنن یا رأی شما رو بگیرن. Usually these people are not dangerous, but you do not have to let them in your home, and you should not invite them in. معمولا این اشخاص خطرناک نیستن، ولی همیشه یادتون باشه که بهتره که اصلا در خونتون اینا رو راه ندید، بهتره. نباید اینا رو راه بدین در داخل خونتون. You can talk with them if you want outside your door, but
Teach children if they're home not to answer the door unless it's someone they know. اگه مایلید میتونید باشون در بیرون خونه پشت در با هم صحبت کنید، ولی یادتون باشه همیشه به بچه‌هاتون یاد بدین که اگر خونه تنها هستن هیچ وقت در رو به روی اشخاص غریبه باز نکنید. Right now, unfortunately, there are a lot of scams happening in the US. This is when someone is trying to get money or information from you. متاسفانه در این روزها بسیاری هستن که از طریق حقوق بازی میخوان از شما به هر حال اطلاعات کسب کنن یا پول بگیرن به انواع مختلف. So this can come in many different forms. Sometimes, not very often, but sometimes people can knock on your door. Maybe they tell you you won a lot of money. و اینجور حقوق بازی ها به صور مختلف میتونه پیش بیاد. مثلا بعضیا در میزنن و بهتون میگن که شما یه مقدار زیادی پول بردید. If someone comes to you in any way and says you won $1 million, they call you or email you or text you, I can guarantee it is not true. Do not talk with them or give them information. اگر کسی با شما تماس بگیره یا از طریق ایمیل یا تکست یا تلفن یا شخصا پشت در خونه با شما تماس بگیره شما الان $1,000,000 برنده شدید و باید این مثلا این اطلاعات رو من بدین، هیچ وقت این اشخاص رو به شما به طور حتم میگم هیچ وقت به اینا اعتماد نکنید و بهشون اطلاعات خصوصی رو ندید. So anything, a call or email or text that says you won something, you won money, you won an iPad, you won something, those are almost always scams. پس یادتون باشه چه از طریق تلفن، ایمیل یا تکست یا شخصی اگه کسی اومد به شما گفت که پول برنده شدی یا یه آیپد بردید یا به هر حال یا چیزهای دیگه بردید، یادتون باشه این به احتمال قوی حقوق بازی بیش نیست. Another kind of scam is when somebody calls or contacts you and says that you are in trouble. و یه نوع دیگه حقوق بازی اینه که کسی با شما تماس میگیره و به دروغ به شما میگه که شما الان خیلی اوضاع قانونیتون خیلی بده. There have been many calls lately, for example, that say, hello, I'm from Social Security. You are in trouble. You owe money. You have to go get me some money. به عنوان مثلا کسی به شما تلفن میزنه و به صورت جعلی میگه من از طرف این سازمان سوشال سکیوریتی هستم و شما به دروغ به شما میگه که شما خیلی الان بدهکار هستید و باید این پول رو الان به من پرداخت کنید. There have been phone calls where someone says your son or your husband is in jail, you have to come and pay bail. مثلا خیلی ها بودن که زنگ میزنن، خیلی از این کلاشا حقوق بازا زنگ زدن و به دروغ به شما ممکنه بگن که پسرتون یا شوهرتون الان در زندانه و باید بیایید وثیقه بذارید تا اینا آزاد بشن. Sometimes people call and say you're in trouble with your immigration status or something else official sounding. بعضیا ممکنه بهتون زنگ بزنن، تماس بگن که شما الان خیلی پرونده مهاجرتتون در خطره و خیلی هم صداشون شاید خیلی رسمی باشه ظاهرا. These are usually lies, but if you are not sure, one rule you can follow is to always do a double check.
So double verification, check in two ways that the person is who they say they are. معمولا اینجور چیزا اکثر اوقات دروغه، جعلیه. ولی اگر 100% مطمئن نیستید میتونین همیشه این دوباره اینو چک کنید، دوباره نگاه کنید، از اینجا پرسجو کنید که بهش میگن دابل چک، یعنی پرسجوی دوباره ببینید که این درسته یا نه. So you can ask them for a phone number to call them back. You can ask them for an address of their office, some way that you can contact them. از این دلیل میتونید مثلا از این طریق چک کنید که بهشون بگید که شماره تلفنشون رو به شما بدن که بتونید بهشون زنگ بزنید. این دفعه بتونید مثلا به محل کارشون یا آفیسشون یا جای دیگه اگر درخواست کنید که اونا شماره تلفنشون رو به شما بدن که شما بهشون زنگ بزنید. You can also ask for help. Take this information to your case manager or somebody who has lived here for a long time, but never, never, never give your information or money to someone you don't know. میتونید تقاضای کمک کنین از دوستاتون مثلا یا از کیس منیجرتون اگر مطمئن نیستین راجع به این اشخاص، از اونا تقاضای کمک کنین، یا کسی که اطمینان دارین بهش در این کشور مدتی زندگی کرده و وارد هست، از اینها پرسجو کنید راجع به این مسائل. ولی یادتون باشه هرگز هیچ چیزی مثل پول یا اطلاعات شخصی به این اشخاص مشکوک اصلا ندید. If anyone ever tells you that you cannot tell anyone else, then you know it's a scam. اگر هر کسی به شما گفت که این چیزی که به شما میگم سریه و به کسی نباید بگیم، بدونین که اون حق بازه. Another type of scam is things that you get in your mailbox. They're usually very colorful and say that you've won a lot of money or won a TV or something like that. و نوع دیگر این جعل و حقوق‌بازی اینه که ممکن از طریق پست باشه که وقتی در میل باکستون باز میکنین صندوق پستیتون و میبینید که یه چیزی گذاشتن چون مثل بروشور رنگی، عکسای رنگی گذاشتن که گفتن شما برنده شدین، یه تلویزیون برنده شدین یا پول بردید، از اینجور چیزها. If you get any mail that says you won something or you can enter a contest to win something, throw it away. If you respond, you will get more and more and more junk scam mail like that. اگر احیانا هیچ نامه پستی دریافت کنید که توش نوشته باشه که البته جعلی که شما مقداری پول بردید یا اینکه باید اینقدر پول بدید تا این مسابقه وارد بشید که این چیز اجناس رو ببرید، حتما بدون وقفه این نامه رو دور بندازید، چون که اگر جوابشون رو بدید اون وقت دوباره براتون این نامه رو و نامه‌های زیادی دیگر رو خواهند فرستاد. Another form of scam comes by email or text, and sometimes there's a link to click on in the email or text. و فرم دیگه این جعل و حقوق‌بازی اینه که از طریق ایمیل یا از طریق تکست براتون این پیغام رو میفرستن که معمولاً به همراه ایمیل و تکست چیزی مثل لینک یعنی آدرس اینترنت میفرستن جزو این ایمیل یا تکست. These links can be dangerous because they either will install a virus on your computer and it will eventually break, or it will install something that collects information on you. این
آدرس که اینا براتون میفرستن، آدرس اینترنت بهش میگن لینک که وصل میکنه شما رو به وبسایتونا. اینو باید خیلی مواظب باشین چون معمولا اینا خیلی خطرناکه، چون که اگه رون آدرس شما دکمه رو فشار بدید، ممکنه از اون طریق یه ویروس مانند در داخل تلفن یا کامپیوتر شما بشه و از این رو بتونن برای جمع‌آوری اطلاعات شخصی شما استفاده کنن. So don't click on any links that you are not sure about. You can always show someone and ask if you're not sure. پس مطمئن باشید که هیچ وقت به روی این لینک ها هیچی دکمه رو فشار ندید، چون که ممکنه باعث خطر بشه و همیشه اگر مطمئن نیستید از یکی دیگه که بهش اعتماد دارید بپرسید اول. Okay. I just want you to be very careful of these things because you will see a lot of them, and just check things out before you do anything. من فقط میخوام شما خیلی مواظب باشین چون که از اینجور اشخاص حقه‌باز خیلی زیاد هست و اگر شکی شبهه‌ای داریم مطمئن نیستید حتما از دوست یا اشخاص دیگه پرسجو کنید. One final form of scam I want to tell you about. There are some organizations that were offering things like English classes, sewing classes, but they were actually organizations that want to convert people to Christianity. و چیز دیگه در آخر میخوام به شما گوشزد کنم اینه که بعضی از این سازمان ها هستن که ظاهراً بهتون میگن مثلا یه کلاس انگلیسی بردارین یا کلاس خیاطی از این جور چیزا که شما رو جلب کنن طرفشون، ولی در اصل اینا همه جعلیه. در اصل میخوان شما رو تبلیغ کنن به دین خودشون و اینا خیلی اکثر اینها از این مسیحی های متعصب هستن. So again, just as a rule, check out whoever you deal with, verify through your case manager or a trusted friend, and just make sure you know who you are communicating with. و دوباره گوشزد کنم که حتما مطمئن بشید که به این چیزا توجه کنید دقیقاً و تا حد امکان اطلاعات کسب کنید راجع به این اشخاص مشکوک. بپرسید از دوستاتون، از کیس منیجرتون و سایرین راجع به این اشخاص مشکوک قبل از اینکه با اینها رابطه درست کنید برای خود. Okay, I'm going to skip through the review quickly and talk about renting. So right now you are probably in a place that your case manager rented, and you may have a lease, but when that lease is over, you may want to look for a different place to live. و همین الان به طور قبیل شما در جایی هستی که این کیس منیجر شما برای شما اجاره کرده و یه کنترات موقت تمدن امضا کردین، ولی در آینده شاید دنبال جاهای دیگه بگردید. If you're at the end of your lease and you like your apartment or your house, you can, of course, request to stay there. But if you do decide you want to move, we'll talk about that process of renting. اگر الان در حدود آخرای کنتراتتون هستین برای خانتون و اگر اونجا رو دوست دارین، جای کنونیتون دوست دارین که میتونین بمونین، تمدید کنین، ولی اگر میخواین بلند شید بره جای دیگه ما یه سری اطلاعات رو به شما خواهیم داد. If you know the neighborhood you want to live in, you might walk around and you might see
signs like this that say something's for rent, there will usually be a phone number here in the blank space to call. اگر شما میدونید کجا دوست دارین نقل مکان کنین، جای جدید برین، اگه واردی به اون محل، معمولا وقتی قدم میزنید در اون حوالی شاید چیزایی ببینید مثل همین چیزی که میبینید، این تابلویی که اینجا هست که نوشته آپارتمنت فور رنت، یعنی آپارتمان برای اجاره، معمولا همراه این یه شماره تلفنی هم هست. But more often now, people use these online services. There are many apartments.com, rentable.com. ولی اکثر اوقات مردم از طریق آنلاین، از طریق کامپیوتر جستجوی آپارتمان میکنن، مثلا این خدمات آپارتمانی و این شمارهایی که اونجا دیدید میتونید باشون تماس بگیرید. And these allow you to search by any criteria. For example, if you have a price range you're looking for, you can put that in. If you want a certain number of bedrooms, you can put that in the search. Or if you're looking for a certain neighborhood, you can also enter that, and it will show you everything for rent in that price range or that area. و شما بستگی داره چه قسمت‌هایی میخواین دلخواه دارین بخوان انتخاب آپارتمان. مثلا حدود پول اجارهش چقدر میخواین باشه، یا اینکه تعداد اتاق در آپارتمان میخواد چند تا اتاق داشته باشه، یا اینکه یه همسایگی محل به خصوصی در نظر دارید. اینا رو همه رو میتونید در این جایی که میرین برای پیدا کردن آپارتمان در اینجا درج کنید. I should say, before you begin looking, you do need to save up some money, and I'll talk about why in just a moment. باید بگم که قبل از اینکه شروع کنید به جستجوی آپارتمان، خیلی فکر خوبیه که تا حد امکان پولتون رو پس انداز کنید. When you find places that you might be interested in, the next step is to call and make an appointment to see the place. وقتی که محل دلخواهتون رو پیدا کردین، فکر خوبیه که زنگ بزنید و یک قراری بذارید، تاریخی بذارید که به همراه شخصی برین و آپارتمان رو دیدار کنید. You should make your own list of questions for each place. For example, how much is rent? And then any additional fees. Do I pay for parking? Do I pay any utilities extra per month? حتما یادتون باشه که یک سری سوالاتی که خودتون دارین از جلو بنویسین که چه سوالاتی میخواین بکنین از این شخص، از اشخاص که آپارتمان صاحب آپارتمان هستن. مثلا تا چه حدی میخواین پول اجاره بدید، یا اینکه آیا برای پارکینگ باید پول بدید یا برای قبض گاز و برق پول اضافه باید بدید، از این قبیل چیزها. Make a list of all the things that are important to you in your living space, and then when you answer those questions for each place you see, then you can compare. حتما این لیست رو بنویسین، این سوالات رو که برای شما چی مهمه، چیزایی که باید بدونید راجع به آپارتمان جدیدتون. این وقتی که جواب کامل گرفتید برای این سوالات خودتون، بعد میتونید بشینید و این آپارتمان هایی که دیدین رو با هم بر حساب این جوابایی که گرفتین با هم مقایسه کنید. The next step is applying. When you find one or more places you're interested in, then you will do an application. قسمت بعدی قسمتی که درخواست میکنین رسما. وقتی که آپارتمان دلخواهتون رو پیدا کنین، چطوری باید اپلیکیشن یا درخواستنامه اجاره آپارتمان رو پر کنین.
When you apply for a place, it doesn't mean that you will get it. There are usually many people applying for one house or apartment, and then they will review your information, look at your background, and choose who they think will be the best renter. وقتی که درخواست آپارتمان میکنین، مثلا اپلیکیشن پر میکنین، الزاما دلیل نمیشه که حتما آپارتمان به شما میدم. در این مرحله حالا باید صبر کنین، چون صاحب آپارتمان و بعد این مدیریت آپارتمان باید مثلا درخواستنامه شما رو مرور کنن و به سابقه مثلا اجاره قبلی شما نگاه کنن و بعداً تصمیم نهایی رو بگیرن. That means you may have to apply for 2 or 3 or 4 places or more before you get accepted for one. معنیش اینه که پس شما شاید 1 یا 2 یا 3 یا 4 تا آپارتمان مختلف رو براش درخواست کنید تا برای یک کدومشون رو به طور حتم به شما بدن. And for each application, you will have to pay a fee, which you do not get back. و برای هر اپلیکیشن درخواستنامه‌ای که پر میکنید شاید ممکنه که باید یه هزینه‌ای هم پرداخت کنید برای هر اپلیکیشن و این هزینه به شما بر نخواهد گشت، دیگه یه طرف است، فقط این پول رو میدید. The application fee can be anywhere from $35 to over $100 for one application. و این هزینه که شما پرداخت میکنید ممکنه $25 $35 بشه تا فوق $100 بستگی داره که با هر اپلیکیشن باید بدید. So in the application, they will ask your personal information. They will ask about your job, how much money your family makes. And then they will also ask about your housing history. This is your rental history where you'll put the place that you live now. و در هر اپلیکیشنی که شما پر میکنید از شما شاید درخواست کنن که راجع به اطلاعات خصوصیتون بنویسید و مثل اطلاعاتی مثل شغل شما و درآمد ماهیانه شما یا سالانه شما و همینطور سابقه قبلی شما در پرداخت اجاره خانه در قبل. این چیزها همه رو اینا بررسی خواهند کرد. This is why paying your rent on time and having a good relationship with your landlord or manager is so important, because they may check with your landlord on these things to decide if you will be a good renter. و برای همین دلیل بسیار مهمه که شما اجاره خانه کنونیتون رو در موقع سر هر ماه به موقع پرداخت کنید، چون که در آینده این میشه جزو سابقه شما که و این صاحبخانه آینده شما همیشه اینجور چیزا رو چک میکنند که مطمئن بشن شما سابقتون مثبت بوده. So once you have applied and they accept you and you decide you do want the place, the next step is the rental agreement or lease. بعد وقتی که مثلا درخواستتون رو کردین به اجرا گذاشتین و اون کمپانی یا اون صاحبخانه قبول کرد درخواست شما رو، قسمت بعدی اینه که باید این کنترات یا موافقت نامتون رو امضا کنید. The application is not a legal document, but this rental agreement or lease is a legally binding document. It's a درخواستنامه contract. که پر میکنید این یک چیز قانونی نیست، ولی
این کنتراتی که امضا میکنین اون کاملا قانونیه. The rental agreement should say everything about living there. It will put your name on the lease. It will say how much rent is, any other extra monthly fees. It will talk about the rules of living there. And it usually gives instructions for what you must do when you move out. و این در این موافقتنامه تمام جزئیات راجع به زندگی در این محل جدیدتون نوشته شده، از قبیلی که اسم شما توش هست و چقدر مبلغ برای اجاره باید پرداخت کنید و اینکه این مبالغ مضاف بر اون شاید باشه که باید پرداخت کنید و همینجوری که چه قوانینی شامل میشه که وقتی که مثلا تصمیم بگیرید که از آپارتمان نقل مکان کنید چه کارا باید بکنید. So this time, when you're renting on your own, you have the right to see the rental agreement or lease before you sign it. And this is important. You should read the whole thing and understand it before you sign it. پس این دفعه که به طور مجزا خودتون این موافقتنامه رو قرارداد رو میخوان امضا کنین، حتما باید قبل از امضا مطمئن بشین که تمام جزئیات موافقتنامه رو خوب درک میکنین قبل از اینکه امضا کنین. They should give you a day or two to read and understand the lease. So take the lease and bring it to someone who can help you understand all the terms. و اینها این کمپانی یا این شخص صاحبخانه حتما باید به شما بین 1 یا 2 روز وقت بدن که کاملا این موافقتنامه این قرارداد رو مطالعه کنید و جزئیاتش رو بفهمید و شما در این حال شاید لازم باشه که این موافقتنامه رو ببرید برای کنار یکی از دوستاتون که زبان وارده و خوب با هم دیگه جزئیاتش رو مطالعه کنید و درک کنید. So once you understand the lease or rental agreement and you sign it, then you can sign it. Once you sign it, you have entered a legally binding contract. و وقتی که کاملا جزئیات رو مفهومتون شد و این ورقه رو این موافقتنامه رو امضا کردید، بعد از اون دیگه به طور قانونی شما وارد این توافق میشید. این کنترات میشه قانونی. If you have a lease, that means the amount of time you're agreeing to live there. It might be 6 months or 1 year. اگر طبق قرارداد شما وقت معینی در این قرارداد نوشته شده که میتونین چقدر تو این آپارتمان بمونید، بعضی ممکن اینجوری باشه. So a lease means you usually are obligated to stay there in that time or at least to pay the rent for that time period. و این قرارداد معنیش اینه که شما مسئولید و باید در اون زمانی که درج شده در قرارداد در طی اون زمان باید در اون آپارتمان بمانید. But you'll pay the rent each month, not all in advance. و مبلغ اجاره خانه‌تون هم باید هر ماه پرداخت کنید، نه اینکه همه رو یه دفعه بپردازید، ولی ماه به ماه باید بدید. But the lease also protects you because then you know you can stay there for 6 months or a year, and you know the rent will be the same for all of that time.
ولی چیز خوب، قسمت مثبت این است که این موافقتنامه، این قراردادی که شما امضا میکنید برای حفاظت خودتون هم هست. یعنی اینکه در این طبق این حفاظت، این قرارداد که نوشتن مثلا تو طی 1 سال میتونید در اونجا بمونین، شما مطمئن هستید که در طی این 1 سال هرگز این قیمت اجاره رو بالا نخواهند برد و شما حق دارید که در آنجا باشید. So if you decide to sign the lease or rental agreement and take the apartment or house, then you will pay the first month of rent and you will also need to pay a security deposit. پس اگه تصمیم گرفتید که امضا کنید قسمت نهایی و قانونی کنید این موافقتنامه‌تون رو، اکثر اوقات باید پول ماه اول رو جلو بدید و همینطور پول برای خسارت احتمالی به عنوان دیپازیت بهش میگن در اختیار این صاحبخونه بگذارید. The security deposit is usually about the same amount as 1 month's rent. این پولی که در اینجا به عنوان وثیقه میگذارید برای خسارات احتمالی آینده، معمولاً همون به مبلغ همون اجاره ماه اولتونه. And you may be getting a security deposit back from the place you live now. So you will have that money for the next security deposit. و وقتی که از جای مسکن کنونیتون بلند میشید، امکانش هست که این صاحبخونه کنونیتون پول که شما وثیقه گذاشتید در قبل به شما پرداخت کنه برای آپارتمان کنونیتون، که به هر حال پولی که هست در دست شما خواهد بود. Okay. The security deposit is for the landlord to hold in case you cause any damage to the apartment or house, or in case you leave behind things dirty or leave things that need to be disposed of when you move out. این مبلغی که بهش میگن سکیوریتی دپازیت، یعنی مبلغی که وثیقه‌ای که میگذارید، این صرفا برای این خاطر است که صاحبخانه بتونه اگر این مبلغ نگه داره، اگر خسارتی وارد بشه به این محل از طریق شما، به خسارت بزنیم به آپارتمان، یا اینکه در آینده وقتی که از آپارتمان نقل مکان کردید، مثلا آپارتمان خیلی کثیف باشه هنوز توش و چیزا به اونجوری که باید و شاید تمیز نشده باشه در آپارتمان. If you do not cause any major damage, and if you clean the whole place when you move out and get everything out of the apartment or house, then you should get your security deposit money back. اگر در طی سکونت شما در این محل هیچ خسارت عمده‌ای به آپارتمان وارد نکنید و اینکه در موقع خروج از نقل مکان از آپارتمان همه چیز رو تمیز کنید، به خوبی تمیز کنید و اساسی به جا نگذارید در آپارتمان، به احتمال قوی این پولی که به وثیقه گذاشتید پس خواهید گرفت. Okay, we talked about this. The lease is the time period that you will rent, and then you're obligated to pay rent. پس مروری کنیم راجع به این موافقتنامه. صحبت کردیم که اگر وقتی که این امضا کردین، این شامل میشه که چه زمانی میتونین در اینجا سکونت کنید و اینکه باید هر ماه کرایه رو پرداخت کنید. If you do not have a lease
if you have a rental agreement that is month to month, that means you can move out any time, giving 30 days notice. And the landlord can ask you to leave at any time with 30 days notice. اگر موافقتنامه رسمی و قانونی امضا نکرده باشید، طور دیگرش این است که میتونید ماه به ماه تمدید کنید و در این صورت اگر ماهیانه باشه شما هر وقت که اراده کنید میتونید که یه ماه قبل به صاحبخانه اطلاع بدید که شما قصد دارید از اینجا بلند شید و هیچ اشکالی هم نداره، یا اینکه صاحبخانه میتونه به شما 1 ماه وقت بده که از اونجا بلند شید. Also, in the rental agreement or lease, it may specify the number of people who can live in that place. همینطور در این موافقتنامه‌ای که امضا می‌کنید امکان داره نوشته باشه که تعداد چند نفر میتونن اجازه دارن که در این آپارتمان یا خانه زندگی کنن. Now, usually you can have guests or family visit you and stay with you, but the lease may, or a rental agreement may say a time limit that people can stay with you. معمولا اشکال نداره مثلا دوست و آشنا و فامیل که بیان خونتون و بخوان چند وقتی با شما باشن معمولا اشکال نداره، ولی این موافقتنامه به طور دقیق بعضی وقتا میگه که چقدر میتونه این حد این مثلا برای چند روز میتونن اشخاص دیگر به اضافه ساکنین اصلی برای چند روز میتونن با شما باشن در این آپارتمان. So in other words, you cannot rent a place for your family and then move many more family members or friends into the place without getting the approval of the landlord. معنیش اینه که شما نمیتونید که طبق موافقتنامه مثلا که خونه رو برای یک خانواده گرفتید بعد از اون دوستا رو و نسبه و فامیل های دیگر رو دعوت کنید بیان با شما زندگی کنن و این جایز نیست بدون موافقت صاحب خانه. And sometimes if you live in an apartment building and you have somebody visiting, it's a good idea to let the manager or landlord know so they will know that the person is not breaking into your apartment. و فکر خوبیه که وقتی در آپارتمان زندگی میکنید و به کسی برای دیدار شما میاد چند روز با شما باشه به صاحبخانه فکر بدی نیست که به صاحبخانه‌تون اطلاع بدین که احیانا که ایشون رو مثلا خیال نکنن که این شخصی که با شما هست غریبه است یا دزد چیزی هست که آمده خونه شما. Okay, we talked about the security deposit. This is your money that the landlord holds just in case you cause some really significant damage. Otherwise, you should be getting most or all of your money back. و اینم راجع به این که بهش میگن security deposit یعنی پول خسارت احتمالی به عنوان وثیقه میذارین، راجع به صحبت کردیم که چقدر پولو و چطوری میتونیم دوباره پولو پس بگیریم. So again, if something needs repair because of normal use, or if an appliance breaks, for example, the landlord should pay to get those repaired. پس دوباره گوشزد کنیم که اگر مثلا چیزی به طور معمولی به تعمیر لازم داره یا اینکه وسایل خانه خراب میشه اینا معمولا مجانیه که وظیفه صاحبخونه اینه که بیاد و اینا رو تعمیر کنه و درست کنه. When you, excuse me, we're getting near the end here. When you move, you need to tell the post office
they have a form to fill out with your new address. قبل از اینکه نقل مکان کنید از محل مسکونیتون حتما باید به اداره پست آفیس اطلاع بدید و بهشون آدرس جدیدتون رو بهشون بدین که نامه‌هاتون رو بفرستن به آدرس جدید. So this is your responsibility. If you don't do it, you won't be getting mail at your new place. پس این مسئولیت شماست. اگر این کار نکنید دیگه نامه دریافت نخواهید کرد در محل جدیدتون. You also need to fill out a change of address form with the US government for immigration. و همینطور باید یه فرم دیگر رو پر کنید که آدرس جدیدتون روش نوشته باشه. این فرم برای اداره مهاجرته. Okay. There are financial resources, as I mentioned, to help you pay your energy bills if they are high. And if you ever have trouble paying your rent, there are places that can give assistance. و منابعی هست در دسترس شما که از برای کمک مالی به شما که اگر مثلا احتیاج مالی داشته باشید برای پرداخت مثلا قبض‌های مثلا برق و آب و اینجور چیزا، یا اینکه اگر نمیتونید که اجاره خونه‌تون رو پرداخت کنید، اینجا منابع مالی میتونن به شما کمک کنن. If you need help paying bills, paying rent, or if you need legal help with the rental agreement, there are resources that I will send you through our student website and also in the resources we will send you. اگر کمک لازم دارین یا اینکه برای کمک مالی برای پرداخت مثلا قبض ماهانتون راجع به پول برق و آب یا اینکه پول اجاره یا اینکه برای امورات قانونی پول لازم دارید که کمکتون کنه برای مثلا همین امضا کردن کنترات و اینجور چیزا، براتون خواهیم فرستاد آدرس هایی که لازم دارید برای تماس با این سازمان ها. Okay, this is the last part, very quick part about renting. We were talking about building a good rental history, and part of that is being a good neighbor, meaning having a good relationship with the people who live around you. این قسمت آخرم که راجع به اجاره دادن و اجاره کردن و اینکه تاریخچه اجاره رو اینا رو چیز مثبتی باشه برای شما، سابقتون مثبت باشه. یکی از قسمت‌های مهم این است که همسایه خوبی باشید برای دیگران. I always encourage everyone to go and meet your neighbors, introduce yourselves so you meet them face to face. Don't worry if your English is not good. Most people in Minnesota are very friendly and want to know you. So just introduce yourself, and it's also a way to feel safer in the place you live, getting to know your neighbors. و در آخر من میخوام به شما بگم که و همیشه میگم که حتما برید و با همسایه هاتون ملاقات کنید. حتی اگر فکر میکنید انگلیسیتون زیاد خوب نیست، مسئله نیست، چون مردم در منیسوتا خیلی مردمان خوب و رفتار دوستانه‌ای دارن با همه و خوب فکری که همدیگر رو بشناسید و همینطور این خیلی کمک میکنه به اون حس ایمنی و محافظت در همسایگی به طور کلی. And of course, being a good neighbor, part of that is being considerate. Think about the noise you're making, and especially if you have children, the amount of noise they're making. If you live above someone, they're going to hear things through the floor. یکی از اصول اصلی
همسایگی خوب این است که همیشه ملاحظه دیگران رو بکنید. همیشه توجه داشته باشید به سر و صدای زیاد از حد، مخصوصا اگر طبقه بالای کسی زندگی میکنید یا به هر حال فرزند کوچیک دارین، سر و صدا زیاده. همیشه به فکر همسایه‌هاتون هم باشید. This is just a review. We talked about keeping the bathroom dry so that it's safe and clean. و یک مرور کنیم دوباره چیزایی که راجع صحبت کردیم، اینه که همیشه دستشویی رو خیلی محل دستشویی رو همیشه رو تمیز و خشک نگه دارید که ایمنی براشون حاصل بشه. Keep carpets vacuumed and fairly clean, free of stains. و حتما باید فرش و این روی زمین رو حتما تمیز کنید و با وکیوم و جارو برقی تمیز کنید و هیچ اجازه ندید که لکه دار بشه فرشتون. If you ever want to paint the walls or put anything up on the walls, it's really a good idea to check with the manager or landlord to see what is allowed. اگر می‌خواستید مثلا دیوارا رو رنگ کنید یا قاب عکسی چیزی نصب کنید رو دیوار، همیشه یادتون باشه که با صاحب خونه‌تون اول مشورت کنید و اجازه بگیرید. Keeping waste out of the toilets, put it in the garbage. و چیزای اضافی و آشغال و اینجور چیزا رو در توالت نندازید و به جاش اونا رو بندازید توی سطح آشغال. And just keeping things clean in general. و عموما همه چیز رو تا حد امکان تمیز نگه دارید. Okay, so that is the end of the housing unit part 2. You will get information on how to contact me if you have any questions about these things or if you need further resources. و اینجا به خاتمه قسمت محل مسکونی رسیدیم، قسمت دوم. اگر هیچ سوالی و کار دیگری دارید حتما با ما تماس بگیرید. And Sohail, thank you very much for your interpretation. My pleasure. You're welcome. Thank you, Carrie. Thanks, everyone. See you in the next unit.